Asus Dual RTX 4060 Ti OC 16 گیگابایت. نسلی جدید و بسیار پرسر و صدا از چیپست 4060 Ti که بلافاصله بعد از معرفی نسخه 8 گیگابایتی این بار با 16 گیگابایت حافظه از سری GDDR6 تولید گردید. این کارت گرافیک با کلاک پردازنده 2625 مگاهرتز در حالت OC و 2595 مگاهرتز در حالت پیشفرض با 4352 هسته CUDA وظیفه پردازش گرافیکی شما را به عهده خواهد داشت. مموری اینترفیس این کارت 128 بیتی و با سرعت حافظه 18 گیگابیت بر ثانیه می تواند حد اکثر 4 خروجی همزمان را در رزولوشن دیجیتال 8K از طریق 3 خروجی دیسپلی پورت 1.14A و یک خروجی HDMI 2.1A تامین کند. ایسوس مطابق دیگر تولیدات سری دوال اوسی خود در این رده از 2 فن نسل جدید اکسیال تگ استفاده کرده تا بتواند این کارت را در اندازه 227 میلیمتری و 2.5 اسلاتی خود محدود کند. فن‌های این کارت گرافیک نیز با پشتیبانی از تکنولوژی 0 دسیبل ایسوس در دمای زیر 50 درجه به صورت کامل متوقف بوده تا نویز تولیدی به 0 دسیبل کاهش یابد. این کارت گرافیک دارای 2 بایوس در وضعیت‌های سکوت و بازده بالا بوده که با یک سوئیچ روی بدنه کارت گرافیک قابل انتخاب است. PCB با یک پک پلیت آلومینیومی پوشیده شده تا علاوه بر جلوگیری از صدمات فیزیکی باعث استحکام و انتقال بهتر حرارت شود. با خرید این کارت گرافیک می توانید از 1 ماه اکانت رایگان ادوبی کریتیو کلاود بهره مند شوید.